خانم شما با من مشکل داری؟ نمیخوای مثلا تو پیجت باشم یا مثلا میخوای ریموو آن فالو کنی؟ چرا همون موقع ریموو آن فالو نمیکنی؟ چرا وای میسی با من ویدیو کاپلی میذاری؟ آقا با چه اجازه‌ای با چه داستانی ویدیو کاپلی میذاری تو اون لحظه که همه چی خوش و خرمه که فالووراتو بگیری؟ بعدش که میرسه به اون قسمتا ریموو آن فالو میکنی؟ بعد نکته جالبش اینجاست، ایشون دارن میگن که ما تو تلگراممون یا جای هیچ چیزی نگفتم که فالوورام یا فنام برن هیت بدن. قربونت برم، قرار نیست شما به فالوورات بدین که برین چند هزار تا فوش خار مادر به یاشار بدین، که همین که شما سکوت میکنی، همین که شما میای ریموو آن فالو میکنی، همین که دیروزش میای برای خواهر من کامنت میذاری دختر زیبا، بعد میای خواهر منو ریموو آن فالو میکنی، منو ریموو آن فالو میکنی، کیمیا رو ریموو آن فالو میکنی. این نشونه است فنات اینو میبینن میان هزار تا فوش خار مادر سر یه دونه خداحافظی با احترام. این نشونه است که قرار نیست شما حتما یه چیزی بگین که بیان من فوش بدن. آقا تا این لحظه شما بهش فکر کنین. من یهو پشمام از این ریخت وقتی کسی نمیخواد هیت سمت کسی بره، وقتی میخواد خوش و خورم داستان تموم بشه، آقا یه استوری میذاره، نه که وایسه 5000 تا فوش خار مادر برای ما سر یه خداحافظی بیاد بعدش بیاد بگه بچه ها گناه دارن هیت ندین. خب این مظلوم نمایی یعنی چی؟ بعد شمایی که فنشین، شمایی که یوتیوب این خانم میبینین، رفتار این خانم تو یوتیوب خودش با رفتاری که تو برنامه است یکیه؟ آیا شما مردم شما آیا دوست داشتین که منم برم اونجا اینجوری بشینم نه چیز احساسی اتفاق بیفته، نه اصلا بگم از کی خوشم میاد از کی خوشم نمیاد، هیچ حرفی نزنم تو هیچ بحثی دخالت نکنم یا اصلا هیچ سکوت مطلق کنم؟ شما راضی هستین؟ فیک میخواین؟